سلام به روی ماه همتون. امیدوارم که حالتون خوب باشه. من همینجوری که دارم روی محرقم کار میکنم میخوام یه داستانی رو هم براتون تعریف کنم. داستان در مورد ماجرای تخت جمشید و آتش سوزی اسکندره. خب همونجور که هممون میدونیم تخت جمشید پایتخت باشکوه هخامنشیان توسط داریوش بزرگ ساخته شده و هر پادشاه بعدی هم که اومده یه بخشایی رو به اون اضافه کرده. این بنا مرکز برگزاری جشن‌های نوروزی بوده و در حال حاضر نماینده عظمت امپراتوری ایران. خب اما وقتی اسکندر مقدونی تو سال 330 پیش از میلاد ایران رو متاسفانه فتح کرد، پس از یه مدتی برای اینکه انتقام بگیره از جنگ‌های گذشته، البته یه جاهایی هم یه سری منابع دیگه اعلام کردن که به تحریک یکی از معشوقه هاش دستور داد که تخت جمشید نازنین ما رو به آتیش بکشن. این آتیش سوزی بخش زیادی از کاخ‌ها و هنرهای هخامنشی رو متاسفانه نابود کرد. با این حال شکوه معماری و اون سنگ نگاره های تخت جمشید به حدی بود که حتی بعد از این حادثه هم باقی موند و امروز به عنوان یکی از مهمترین آثار باستانی ایران تو فهرست میراث جهانی یونسکو ثبت شده. خب حالا شما به من بگین این داستان تحریف شده یا واقعیته؟